نوروزتان خجسته باد. هموطنان عزیز در هر کجای جهان که هستید، از خداوند میخوام که خداوند مطابق فیضش عمل کنه و آنچه که مصلحت دل تو هموطن عزیزم هست برای شما خوبان مهیا باشه. با برنامه خبرناک در خدمت شما عزیزان هستیم با اخبار روز، تا این اخبار نیز کمک خواهد کرد که ما بتوانیم تصمیمات درستی برای زندگی بگیریم. این رو قبلا هم خدمتتون عرض کردم، هرچند ما در یک شبکه اجتماعی هستیم، اما سعی بر این داریم که خبر خوش نجات انجیل رو که بهترین خبر خوش میدانیم رو به گوش مردمی که بر ایرانی که در سراسر جهان هستن برسانیم. اما دور از اخبار دنیا نیز نخواهیم بود، چرا که در انجیل متی 24 ما شاهد بر این هستیم مسیح ما رو آگاه میکنه به روزهای آخر. این خبرها به ما این بیداری رو میده، مسیح هر آن خواهد آمد. ما شاهد اتفاقایی هستیم که داریم میفته که نشانه همون انجیل متی 24 هستش. پس نمیخوایم آلوده مسائل عمیق سیاسی بشیم هرگز، اما نمیتوانیم دور از مسائل سیاسی هم باشیم. باید بدانیم کجا ایستادیم و این اتفاقها دال و نشانه چه حقیقتی میتونه باشه برای زندگی ماها. از این رو با دکتر صاحب عزیز هستیم، نسبت به اخبار روز از ایشون بشنویم. خواهشم این هست که دوستان میتوانید برنامه خبرناک رو انتشار بدید روی فیسبوک، روی اینستاگرام و هر موقعیتی که در دنیای مجازی شما عزیزان دارید. درود میفرستم خدمت دکتر صاحب عزیز، با شاد باش نوروزی. درود، سال نو مبارک عزیز. سال 1401 هجری شمسی مصادف با 2581 شاهنشاهی ایرانی رو خدمت همه شما اعضای شبکه خانوادگی امید جاودان عرض ادب عرض میکنم. امیدوارم که شاد باشید و خوشحال. سال نو مبارک. با سپاس از مهر شما برادر خوبم، برادر عزیزم، با دو حساب عزیزم، آمین که شما هم برای شما هم سال خوبی باشه و با فیض خدا شاهد ایرانی آزاد باشیم. باشه که در یک تلی هموطنان عزیز ما بتوانند با آگاهی که به دست می آورند به اون جایگاهی برسن که حقیقتا شایستگیشون رو دارن. خب اخبار روز وقتی که نگاه می کنیم امروز با چند خبر روبرو شدیم. دکتر صاحب عزیزم، گویا سران نظام اسلامی رو شاهد هستیم که در این فوت هستن. آخون ری شهری بودن و گویا یکی دیگه از نمایندگان مجلس شنیدم ایشون هم فوت کردن. خوشحال میشیم که با این آقای فقیه. بله لطف دارید. آقای ری شهری خیلی وقت بود بیمار بودن و چند سال بود که اصلا از مسئول تولیت آستان شاه عبدالعظیم حسنی هم کنارگیری کردن. ایشون متولد 7 آبان، چه روز جالبی، 7 آبان 1325 بودن. بله 7 آبان. و امروز آیت الله فقیه هم امشب، یعنی حدودا یه 2 ساعت پیش شدن کمتر، فوت کردن. ایشون نماینده ولی فقیه در نیریز بودن در استان فارس و از بزرگان مجلس خبرگان در طول 10 سال اخیر. چیزی که در مورد جناب ری شهری برای من جالبه، فعالیت های آقای ری شهری. ایشون در سال 1342 با وجودی که 17 سالشون بود مخالفت خودشون رو با شاه نشون دادن، مدت ها از ایران رفتن نجف، بعد برگشتن ایران، تو دو دوره بازداشت شدن، یه دوره دوباره رفتن مشهد و بعد از انقلاب نه به عنوان یک روحانی بلکه به عنوان یک چهره اطلاعاتی خودشون رو نشون دادن. اگر دقت کنید آقای ری شهری یک چهره اطلاعاتی بود و در قضیه محاکمه نیروی دریایی ارتش، سرانش، سران شاخه نظامی حزب توده، سران خیزش نوجه یا قیام شاهرخی سال 59، در قضیه محاکمه آیت الله عظما کاظم شریعت مداری، پدر همین حسن آقا، پسرش حسن آقا در آلمان، در همه اینا نقش داشت. حدود 5 سال اولین وزیر اطلاعات ایران بود.
و فردی بود به معنای واقعی کلمه. بله. ببخشید صدای شما رو نداریم متاسفانه. ما هیچ صدایی نداریم، فکر میکنم قطع شد لحظه هموطن عزیز. بله عجیبه. این افراد مدعی بر این هستن که خودشون هم در زمان محمد رضا شاه حالا یا در تبعید بودن یا زندان بودن، ولی عجیبه اینا میان. دقیقاً برادر رسول، حرف بسیار زیبایی زدید. آقای کروبی میگه در زمان محمد رضا شاه زندان. بله. جناب آقای هاشمی رفسنجانی که 5 سال فوت کردم همین حرفو میزنه. و هر دو میگن صد رحمت به ساواک محمد رضا شاه. چون چیزی که اول انقلاب بهش میگفتن ساواما و بعدن شد سازمان اطلاعات سپاه، اون چیزی که شد واجا وزارت اطلاعات جمهوری اسلامی، خشین بیره و بسیار سفاکن. همین جناب ری شهری در سال 67 وزیر اطلاعات بود، در زمانی که بسیاری از آدمها محاکمه که چه عرض کنم با هیئت مرگ 2 دقیقه‌ای 3 دقیقه‌ای سرنوشتشون مشخص میشد، یا برمیگشتن به بند یا حلقه آویز میشد. در خدمت شما هستیم. خواهش کنم. به هر حال ممنون. این خبر خبر روز بودش و سپاسگزار که به هر حال در این رابطه صحبت کرد. اما خب ما هر سال خب داریم جشن نوروز رو میگیریم، بسیار عالی هستش و هر سال هم آرزو میکنیم که امسال سالی باشه که این نظام اسلامی سرنگون میشه. چه خبره در اپوزیسیون بعد از 44 سال موندن این نظام اسلامی؟ حسرت مردم ایران که به هر حال اپوزیسیون کاری انجام بده، اپوزیسیون حسرت اینو میخوره که مردم یه کاری انجام بدن و میبینیم که نظام اسلامی، متاسفم اینو میخوام بگم، روز به روز داره قوی تر میشه. چرا که با یک اقتدار هرچند وحشتناکی ایستاده و از طرف میبینیم مردم خیلی خبری نیستش. درسته میرن اعتصاب میکنن، تظاهراتی میشه، اما این اتحاد و یکدلی گونه نیستش که ما ببینیم این نظام با توجه به اینکه میشه گفت سابقه 44 سالشون سابقه وحشتناک نسبت به تمام امور بوده، چه امور اقتصادی، چه امور سیاسی، چه وضعیت فرهنگی ایرانی ها و شرایط عامیانشون اصلا شرایط خوبی نبوده. یعنی هیچ آثار خوب و نیکویی ما از نظام اسلامی در طول این 44 سال نداشتیم. ادامه اون رو شما چگونه میبینید؟ در خدمتون هستم. ببینید برادر رسول، وقتی ما میخواییم کوچکترین انتقادی بکنیم دوستان ناراحت میشه، عزیزان و برادران و خواهران و خودمون در اپوزیسیون ناراحت میشه. کل حکومت نادرشاه 11 سال 1736 تا 1747 11 سال. کل حکومت رضا شاه بزرگ 16 سال بود. بله. الان اینا 44 سال دارن حکومت میکنن. دقیقاً. این میشه واقعیت. عزیزان کل مدت زمان حکومت آدولف هیتلر 12 سال. اینها 44 سال دارن حکومت میکنن. به یاد داشته باشیم وقتی هیتلر در سال 1940 آمد و پاریس رو گرفت، ملیگراهای فرانسه حتی بعدها با کمونیست های فرانسوی متحد شدند و دولت فرانسه در تبعید رو ساختند. بعد از حدود 1 سال در لندن. امروز اپوزیسیون نیکولاس مادورا، اپوزیسیون ونزوئلا، همین آقای خوان گوایدو 4 سال از سال 2018 در بسیار از جوامع بین المللی جای دولت ونزوئلا رو گرفته و بسیار از سفارتخونه ها در رخت داشته. یعنی منسجمه. اما تا به امروز در این 44 سال به خاطر برخی از تندروی های گروه های مثل جبهه ملی، نهضت آزادی، سازمان مزاحمین خلق، توده ها که اینا اکثرا مثل جبهه ملی در سال 32 ماندن. من یه مناظره داشتم پارسال با رئیس جبهه ملی جناب آقای دکتر حسین موسویان که ایشون هم طب خوندن. جالب این اصلا موندن در سال 32. بعد از 32 چیزی برای ارائه ندارن و متاسفانه خیلی از اینها عمال رژیمن. عزیزان ما باید بی پرده صحبت کنیم.
44 سال گذشته. چطور ممکنه سازمانی خودش رو برانداز معرفی کنه مثل جبهه ملی و رؤسای نسل 56ش زندان نرن و همشون در تهران باشن جلساتشون هم برگزار کنن؟ برادر رسول، آیا ممکنه همچین چیزی؟ خیلی سخت که گروه برانداز جلساتش رو به صورت سه‌ماهه بار در تهران برگزار کنه و بازداشت نشن، بعد میون خودشون رو در گوگل میت، در کلاب هاوس، در زوم اینا برانداز معرفی میکنن. همچین چیزی که نمیشه. هم دکتر موسویان هم جناب آقای مهندس زعیم که دیروز هم اتفاقا یه عالمه صحبت کردن در ایران اینترنشنال بر ضد جمهوری اسلامی، این همه تهران هم. چرا بازداشت نمیشن؟ چطور اگر کسی اسم پهلوی رو ببره در جمهوری اسلامی بازداشت میشه، نقره داغ میشه؟ سهیلا حجاب همچین بلایی سرش میاد. متاسف. ببینید تا الان چند بار از این زندان به اون زندان سنندج، کرمانشاه، قشک ورامین، لاکان راش بیچارش کردن این مشروط خواب. بله. محبوبه رضایی. بله. خیلی های دیگه. چطوریه کسی از نوکیشان مسیحی، از مشروط خواهان در ایران که مخالف نظام، حتی از آتئیستا سنگین ترین حکما رو میگیرن، اما بعضی از این آدما در تهرانن به ظاهرن با جمهوری اسلامی مخالفت میکنن، زندانن نمیرن. حداقل تو این 10 سال زندان نرفتن. اینا واقعیته. اینها به دروغ میگن که مخالف رژیم هستن. اینها همچنان بر عهد خودشون در سال 57 هستن. دسته دوم، چپگراها، توده‌ای‌ها، کمونیست‌ها، آنارشیست‌ها. چطوریه که الان تظاهرات ضد جنگ برگزار نمی‌کنن؟ وقتی آمریکا میخواست به صدام حمله کنه، چه جنگ اول خلیج فارس، چه جنگ دوم خلیج فارس؟ یا به افغانستان حمله کنه، اینها ده ها تظاهرات برگزار کردن. شما تا حالا یه تظاهرات این چپگره ها رو دیدید از وقتی روسیه از 5 اسفند حمله کرده به اوکراین؟ نه. مسلم. به خاطر مشکلاتی هم که آخوندها با آمریکا دارن، این کمونیست ها یا اعضای سازمان چریکای فدایی هر هفت نامش یعنی 6-7 قسمت شده، الان هم دارن با آخوندها کنار میان. قسمت اصلی مشکل هم جز اینه. متاسفانه مردم در ایران خون میدهند، اما خیلی از ثروتمندان اپوزیسیون هنوز حاضر نیستن برای سامانه پادشاهی یک دفتر 3-4 درست کنن. هر وقت هم که میگیم که دوستان تهمت میزنن و خوش میدن، سامانه پادشاهی به عنوان سامانه مشروطه، نه حزب مشروطه که الان در اختیار آقای مهندس پاشایی، یه جون به کنار و قبلش هم دست خانم آیده توکلی بود، اینا به کنار. سامانه پادشاهی جز اون یک دفتره 24 متری 48 متری در بروکسل مقر اتحادیه اروپا یا در واشنگتن نداره، در کوپنهاگ نداره، در پاریس نداره، در حالی که شورای گذار آقای حسن شریعت مداری که ایشون یه آخوندزاده هستن و همه اینا میدونن ایشون پدرش کی بود، سید کاظم شریعت مداری پدر ایشون بود. بله. که چهره مذهبی جبهه ملی بود دیگه. نهضت آزادی با آقای خمینی بود، جبهه ملی آقای شریعت مداری داشت. در روز اول تأسیس شورای گذار در برلین، پاریس، بروکسل، لندن، واشنگتن دفتر تأسیس میکنه. ما بعد از 44 سال یه دفتر نداریم، آقایون روز اول 4-5 تا تأسیس میکنن. سازمان مجاهدین خلق که در ایران منفوره 12 تا دفتر داره. اینها شوخی بردار نیست، اینا واقعیته. براب. عزیزان واقعیت رو بگید. نمیشه قدرت چنگیز خان، تیمور لنگ یا هیتلر رو انکار کرد، بگیم که اینها قدرتی اهریمنی داشتن، آدم کشتن، اما قدرت رو داشتن، این کارهای بد رو کردند. در خدمت شما هستیم برادر. حقیقتا باز من میخوام برسم به اون جایگاه ذهنی و فکری خودم و باورم بر این هست که تا مادامی که ایرانی ها خود را اسیر یک باوری به نام اسلام میدانند، از نظر من این فضا رو ایجاد کردن تا نظام اسلامی اونها رو استعمار کنه، حتی بگیم سران اپوزیسیون باشن. ناخودآگاه این استعمار روی اونها هست. مخالف جمهوری اسلامی هستن، اما مخالف این نیستن که ریشه جمهوری اسلامی باید زده بشه. دکتر صاحب عزیزم، مدت ها هست، الان چند هفته ای هستش که داریم میبینیم از جنگ روسیه با اوکراین میگذره. امروز چه تصویری میتونیم ما داشته باشیم برای این جنگ؟ آیا این جنگ رو فکر میکنید ادامه خواهند داد؟
آیا میتواند این جنگ حتی به جایگاهی برسه که دلیل جنگ جهانی سوم بشه؟ سوال بسیار مهمی رو پرسیدید. آیا آمریکا حاضره به اوکراین کمک کنه؟ البته الان هلمت یعنی کلاهخود و لباس ضد گلوله و امکانات پزشکی میده ها. 6 میلیارد دلار کمک های مختلف مالی و امکانات میده ها. موشک های ضد تانک و یا ضد پهباد و ضد هلیکوپتر میده، مثلا نمیدونم جاولین، استینگر، ایگللا و و و انواع موشک های مختلف، چه به سمت آسمان چه لیک بشن چه به سمت تانک های در اینا رو میده. اما حاضر مستقیم درگیر بشه؟ نه، چون آقای بایدن میداند که کلاهکای هسته‌ای که روسیه در اختیار داره تعدادش 15% از آمریکا بیشتره. حتی نیازی به این همه کلاهک نیست. واقعیت اینجاست که شاید 50-60 شلیک بشه، اصلا کره زمین نابود بشه و غبار رادیواکتیو کره زمین رو ببله. ولی یه اتفاقی که میفته اینه که این جنگ که از 5 اسفند شروع شده و امروز تقریبا 26-27 روز ازش گذشته، تا به امروز روسیه ارتباط اوکراین با دریای آزوف رو قطع کرده. خارکف، کیف در محاصره هست و ماریوپول تقریبا اشغال شد. در ناحیه شرق رودخانه دنیپر یعنی شرق اوکراین، تا امروز روسیه موفقیت هایی داشته اما کند. در ضمن روسیه تلفات خیلی زیادی داشته و به یاد داشته باشیم روسیه کلن تا حالا 20% نیروهای نظامی خودش رو بیشتر وارد جنگ نکرده، یعنی یه 80% دیگه مونده. من فکر میکنم روسها به این کار خودشون ادامه میدن و با گرفتن کیف سعی میکنن ضربه روحی محکمی بزنن به اوکراین. اما چیزی که واضحه اینه اوکراین نه جزء اتحادیه اروپاست متاسفانه، نه جزء ناتو متاسفانه، و بیشتر از این کمک بهش نمیشه. اتریش هفته پیش صدر اعظم اتریش گفت ما گاز و سوخت از روسیه نمیخوایم. دو روز پیش برگشت گفت ما اشتباه کردیم، گاز ما سوخت از روسیه میخوایم. واقعیت اینجاست که آلمان، هلند، اتریش و بسیاری از کشورهای اروپایی بدون سوخت خصوصا گاز روسیه در زمستانهای سرد شمال اروپا از سرما یخ میزن. هم روسیه این موضوع رو خوب میدونه، هم خودشون این موضوع رو خوب میدونه و این موضوع تاثیرگذاره. روسیه شاید فکر نمیکرد که انقدر طول بکشه، اما این جنگ زمان میبره و شروع یک جنگ سرد نوینی در شرق اروپا است. اگر در ماه می 8 می 1945 با تصرف برلین استالین جنگ سردی رو شروع کرد 1945، 80 سال پیش، امروز پوتین داره یک جنگ سرد و جنگ مسلحانه رو توامان پیش میبره. بی تردید ساختارهای اطلاعاتی روسیه و چین، چین در دریای چین جنوبی نزدیک تایوان و روسیه هم در نواحی شرق اروپا مجهز میشن، آماده میشن و نیروهای مسلحه روسیه تا فتح کیف ادامه میدن. من فکر میکنم با فتح کیف مقدار زیادی از آتش دو طرف بخوابه. روسیه هم توان فتح کل اوکراین رو نداره و فکرم نمیکنم بخواد کل اوکراین رو بگیره و برسه به لهستان، برسه به مولداوی، چون نزدیک شدن به ناتو براش خطرناکه. احتمالا در شرق اوکراین فتوحاتی به دست میاره. غرب اوکراین رو، غرب رودخونه دنیپر، رودخونه دنیپر اوکراین رو به دو نیمه شرق غربی تقسیم میکنه که اتفاقا در ناحیه شرق اوکراین اکثریت، نمیتونم بگم اکثریت، ولی میتونم بگم حداقل 40% مردم روستبارن. اوکراین کلن 20-24% مردمش روستبارن، ولی 40% مردم شرق اوکراین روستبارن. این موضوع باعث میشه، ارتدوکس هم هستن در شرق و در غرب کاتولیک، باعث میشه که روسیه شرق اوکراین رو راحت‌تر بتونه به دست بیاره. در غرب و نزدیک شدن به مرز لهستان و ناتو براش خطرناکه. همیشه هم آقای پوتین میخواد یه حاله‌ای بذاره بین خودش و ناتو. در خدمت شما هست. خواهشم، با سپاس. پس بنابراین به این نتیجه میرسیم که گویا یک جنگ سرد هم داره شروع میشه تا
مردم رو بازم به نوعی بله بله همان گونه که شاهد بودیم. خب در طول این 2 سال ما نسبت به ویروس کرونا آسیب هایی رو دیدیم که جهان خورد و مردم خوردن و این جنگ روسیه و اوکراین. نهایتا سوال من این هست، جهان در سال گذشته چگونه شما میبینید نسبت به آنچه که امروز میتوانیم ما داشته باشیم و تأثیرات بعد آن اتفاقایی که افتاده برای سال آینده رو چگونه شما ارزیابی میکنید؟ مردم در سال 1400 چند تا چیز رو دیدن که باورشون نمیشد. دیدن که آقای بایدن به بدترین شکل ممکن از کابل فرار کرد و مردم از روی چرخ هواپیما از ارتفاع 3000 پایی سقوط کردن پایین. بله متاسف. آمریکا 23 پایگاه نظامی خودش رو در شرق ایران خالی کرد، نیروهای خودش رو در سوریه به 600 نفر کاهش داد. بشار اسد هنوز سر کاره. دولتی که در بغداد داره حکومت میکنه زیر چکمه سپاهه و رک بگم دست بلند رژیم پلید تروریست آخوندی در سوریه، عراق، لبنان، یمن از هر روز دیگری پررنگتره. متاسفانه عزیزان خیلی هاشون دروغ دوست دارن، انتظار دارن ما هم میرون دروغ بگیم، هم بلد نیستن و شاید خیلی ناراحت بشن، ولی این واقعیته، این واقعیته که جمهوری اسلامی همون گونه که آمریکا و ناتو به نیروهای اوکراینی ضد روسیه اسلحه و مهمات و امکانات نظامی میده، روسیه هم داره جمهوری اسلامی رو بر ضد آمریکا و ناتو مسلح میکنه، هم بهشون امکانات میده میفروشه، هم تکنولوژیشو در اختیار اونها میذاره. دوستان در 3 شب گذشته، امشب، دیشب و پریشب، هر 3 شب نیروهای تروریست حوثی یمن عربستان رو زدن، با موشک زدن، با پهباد زدن، با هرچی زدن، با موشک های کروز، با موشک های برکان و انواع پهباد مختلف. این کار حوثی های یمن نیست، کار سپاه پاسدارانه، کار همین عبدالرضا شهلاییه، فرمانده معروف سپاه. ولی دکتر صاحب به پشتیبانی روسیه این کار رو میکنه، درسته؟ بی تردید این تکنولوژی رو یک به اینا داده، همونطور که آمریکا 15,000 موشک ضد تانک و 4,000 موشک زمین به هوا در اختیار اوکراین گذاشته، خب روسیه هم این امکانات رو در اختیار ایران میذاره. آمریکا میده به دشمنان روسیه، روسیه میده به دشمنان آمریکا. بله. تا بوده همین بوده، از زمان جنگ ویتنام و جنگ افغانستان تا حالا، تو این 60 سال اخیر هم اینطوری. حالا قبلا تا 1991 اسمش بود شوروی، الان شده روسیه. با سپاس فراوان. میدونم که مکان زندگی شما الان دیر وقت هستش، اما ممنون دکتر صاحب عزیزم، همونطور که اسم برنامه ما هست خبرناک هستش، خیلی نمیتونیم طولانی باشیم در خدمت هموطنان خوبمون، اما سپاسگزار هستم که هر چند وقتی بار لطف میکنید با ما هستید. زنده باشی برادر رسول، شبتون خوش. خدا باشی. مطلبی هست در خدمتون هستیم، بازم بشنوید چند دقیقه رو. با امید روزی که سازمان ملل یه نقشی از خودش ایفا کنه، طالبان دارن افغانستان رو میبلن، دخترها هنوز نرفتن مدرسه، تو قرن 21 دختران افغانستان حق آموزش ندارن، حق دانشگاه رفتن ندارن، پس این سازمان ملل داره چیکار میکنه؟ برابر. فقط باید اظهار تاسف کنه. برابر. مردم اوکراین تیکی تیکی شدن، مردم ایران و عراق به سلابه کشته شدن، یمن با خاک یکسان شد، سوریه با خاک یکسان شد، لیبی و لبنان نابود شد. فقط سازمان ملل میخواد بیاد، این آقای گوترش فقط میخواد بیاد اظهار تاسف کنه. این که نشد. یه جایی هست به نام خاورمیانه که داره با خاک یکسان میشه، داره در آتش میسوزه، امروز و دیروز هم نیست. بله. و جالبه جهان هم بیتفاوته، افغانستان جزء خاورمیانه نیست ولی همسایه شرقی ماست. بله. امروز بچه های دختر افغانستان حق درس خوندن ندارند، چرا سازمان ملل کاری نمی کنه؟ مگه قرار نیست سازمان ملل باشه؟ دقیقا نیست. بعد شما سپاسم، مهر شما، شما رو به دستان پرفیض خدا میسپاریم و با آرزوی سالی خوش برای شما و خانواده.
هموطنان عزیز، سپاسگزار از اینکه با ما بودید. تشویقتون میکنم لطفا برنامه ما رو شیر کنید روی فیسبوک، روی اینستاگرام، و عزیزانی که مایل هستن به ما بپیوندن و دست یاری بدن، چه نسبت به پیشنهاد و یا کار و خدمتی هستش و چه از نظر مالی، میتوانید روی سایت ما برید pwoc.church و قسمت دونیشن رو نیز میتوانید بزنید و اون آنچه که در قلبتون هست برای اینکه ما بتونیم این خدمتمون رو گسترده کنیم. بارها عرض کردیم شبکه امید جاودان یک شبکه کاملا اجتماعی هستش، اما در مسیر آنچه که باعث آگاهی نسبت به سرزمین عزیزمون هست، سلامتی برای زندگی شما عزیزان، خبر خوش نجات انجیل رو میدیم. خبر خوش نجات انجیل عزیزان این هست که ما بتوانیم در حضور خدای پر محبت آگاه شده و با فیض اون آزاد بشیم از تمام بندهایی که دلیل رنجهای انسانها بوده تا رستگاری. فیض خداوندمون عیسی مسیح پیوسته با شما خوبان باشد و بماند تا ابد الآباد. آمین.